ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان گرامی، آگاهند که در گفتار پیشین موبدان از زال زر حل چند معما را خواستند و او همه را پاسخ داد. منوچهر از پاسخهای حکیمانه زال زر زیاده شاد شد و به افتخار او جشنگاهی آراسته کرد. گردان همه شادان و مستان شدند و چون آفتاب از کوه زبانه زد، زال زر پیش شاهنشاه آمد و از او دیداری چهره سام را آرزو کرد. شاهنشاه میدان شکار آراست و دستان سام و زال زر هنرنمایی کردند. از سواری و دلیری و پهلوانی سامیال شاه افتخار کرد و جامه های پرمایه و هر گونه چیزها انعام نمود. سپس منوچهر به نامه سام پاسخ نوشت و با سواری به کابلستان نزد مهراب شاه فرستاد. شاه کابلستان چنان شاد شد که گفتی بیجان شده جان یافته باشد و زود رامشگران را پیش خواند. سیندخت جفتی فرخنده رای خیش را آفرین ها گفت. سیندخت پیش دخترش رودابه از دیدار زال مژده داد. رودابه مادر را حمد و سپاس آورد و حاضر بود خاک پای او را بالین کند. سیندخت چون گفتار دخترش را شنید، ایوانی را به سان بهشت بیاراست، تخت زرین نهاد، رودابه را به گوهر آگنده کرد، به خانه زرنگار نشانید. سپس همه کابلستان را آذین بست و به پذیرفتن مهمانان آماده شدند. زال فرخنده رای از راه آمد. سام یل شادمان او را بپذیرفت و زال زر از آمدن پیامبرزن سیندخت نام از کابل با پیام ها پیش او آمده بود و خواستار آن بود که شاه زابلستان با ماه کابلستان جفت شوند. سام از این قصه خندید و زود مرد دلیری را نزد مهراب فرستاد تا بگوید که زال آمده است. مهراب از این پیغام رخش چون بهار شکفت و به دیدار زال زر شتافت. نخست بر تارک زال زر تاج زرین نهاد و پس همه به کابل آمدند و خانه زرنگاری وارد شدند که درونش خرمبهاری بود. زال رودابه ماهروی را بدید و هوش از سرش پرید. مهراب پیش آمد. با سام از راه آیین و کیش پیمان بستند و زال و رودابه را
در یک تخت نشاندند. پس آنها از ایوان به کاخ آمدند. 3 هفته با شادی به سر بردند. پس از این شادی و مسرت ها سام شاهی به زال داد. زال با رودابه بر تخت شاهی نشست. شنوندگان هوشمند ما می‌دانند که در گفتاری از این پیشتر ستاره شناسان فال نیک گرفتند که از ازدواج زال و رودابه پهلوانی به دنیا می آید که کمربسته شهریاران بود، به ایران پناه سواران بود. و اینک بشنوید دنباله داستان را که از زادن آن پناه ایران پیام می دهد. آن پناه ایران رستم دستان است که ضمن گفتاری که حالا می شنوید چشم به دنیا می کشد. گویندگان بازار صابر، گلنسا زمانی، شمس‌الدین نوردین، بیرنگ کهدامنی و کنینه. گفتار اندر زادن رستم. بسی بر نیامد بر این روزگار که آزاد سر اندر آمد به بار. بهار دل افروز پژمرده شد، دلش با غم و رنج بسپرده شد. ز بس بار کو داشت در اندرون، همی راند رودابه از دیده خون. شکم گشت فربی و تن شد گران، شدان ارغوانی رخش زعفران. بدو گفت مادر که ای جان مام، چه بودت که گشتی چنین زرد فام. مبر آن دهان کین زیان هست سود، بر این رنج دل را نباید فزود. چنین داد پاسخ که من روز و شب، همی برگشایم به فریاد لب. چنان گشته بی خواب و پژمردم، تو گویی که من زنده مردم. همانا زمان آمدستم فراز، و از این بار بردن نیابم جواز. تو گویی به سنگ استم آکنده پوست، و یا زاهن است آن که بوده درست. یارام سیندخت از درد اوی، گرستی چو دیدی رخ زرد اوی. چنین تا گه زادن آمد فراز، به خواب و به آرام بودش نیاز. چو آمد گه بار پردختنی، که گردد تن آسان ز ناخفتنی. چنان شد کزو رفت یک روز هوش، از ایوان دستان برآمد خروش. خبر شد به سیندخت بشخود روی، بکندان سیه گیسوی مشک بوی. یکایک به دستان رسید آگهی، که پژمرده شد برگ سرو سهی. به بالین رودابه شد زال زر، پر از آب رخسار و خسته جگر. همی کند موی و همی خست دست، پر از غم همی بود برسان مست. شبستان همه بندگان کنده موی، برهنه سر و موی و تر کرده روی. به دل آنگهی زال اندیشه کرد، و از اندیشه آسانترش گشت درد. همان پر سیمرغش آمد به یاد، بخندید و سیندخت را مژده داد. یکی مجمر آورد و آتش فروخت، و آن پر سیمرغ لختی بسوخت. همان در زمان تیرگون شد هوا، پدید آمد آن مرغ فرمان روا. چو ابری که بارانش مرجان بود، چه مرجان که آسایش جان بود. بیامد دمان تا به نزدیک زال،
گزین جهان مرغ فرخنده فال، ستودش فراوان و بردش نماز، برو کرد زال آفرین دراز. چنین گفت سیمرغ کین غم چراست، به چشم هژبر اندرون نم چراست. از این سرو سیمین بر ماه روی، یکی کودک آید تو را نامجوی، که خاک پی او ببوسد هژبر، نیارد به سر برگذشتنش ابر. وز آواز او چرم جنگی پلنگ، شود چاک چاک و بخاید دو چنگ. هر آن نامداری که کوپال اوی، ببیند بر و بازو و یال اوی، از آواز او اندر آید ز جای، دل مرد جنگی پولاد خای. به رای و خرد سام سنگی بود، به خشم اندرون شیر جنگی بود. به بالای سرو و به نیروی پیل، به انگشت خشت افکند بر دو میل. نیاید به گیتی ز راه زهش، به فرمان دادار نیکی دهش. بدان تاش بیشی بود خرمی، بدین آمدن از ره مردمی. بیاور یکی خنجر آبگون، یکی مرد بینادل پرفسون. نخستین به می ماه را مست کن، ز دل بیم و اندیشه را پست کن. تو بنگر که بینادل افسون کند، ز پهلوی او بچه بیرون کند. شکافت تهیگاه سرو سهی، نباشد مرو را ز درد آگهی. وزو بچه شیر بیرون کشد، همه پهلوی ماه در خون کشد. وزان پس بدوزد کجا گرد چاک، ز دل دور کن ترس و اندوه و باک. گیاهی که گویمت با شیر و مشک، بکوب و بکن هر سه در سایه خشک. بسای و بیالای بر خستگیش، ببینی همان در زمان رسته کیش. بر آن مال از آن پس یکی پر من، خجسته بود سایه فر من. تو را زین سخن شاد باید بودن، به پیش جهاندار باید شدن. که او دادت این خسروانی درخت، که هر روز نو بشکفاند بخت. بدین کار دل هیچ غمگین مدار، که شاخ برومندت آمد به بار. بگفت و یکی پر ز بازو بکند، فکند و به پرواز بر شد بلند. بشد زال و آن پر او برگرفت، برفت و بکرد آنچه گفت شگفت. بر آن کار نظاره بود یک جهان، همه دیده پرخون کهان و مهان. فرو ریخت از دیده سیندخت خون، که کودک ز پهلو کی آید برون. بیامد یکی موبد چیره دست، مر آن ماه رخ را به می کرد مست. شکافید بی رنج پهلوی ماه، بتابید مر بچه را سر ز راه. چنان بی گزندش برون آورید، که کس در جهان این شگفتی ندید. همه موی سر سرخ و رویش چو خون، چو خورشید رخشنده آمد برون. شگفت اندرو مانده بود مرد و زن، که نشنید کس بچه‌ای پیلتن. شبان روز مادر ز می خفته بود، ز می خفته و دل ز هوش رفته بود. همان زخمگاهش فرو دوختند، به دارو همه درد بستوختند. چو از خواب بیدار شد سروبن، به سیندخت بگشاد لب بر سخن. برو زر و گوهر برافشاندند، ابر کردگار آفرین خواندند. مر آن بچه را پیش او تاختند، به سان سپهری برافراختند. ز تن دور دید آن گران بند را، بدید آن گران مایه فرزند را.
یکی خوب رو پیکری پاکتن، چو شب مو و رخ روز و تن چون سمن. به یک روزه گفتی که یک ساله بود، یکی توده سوسن و لاله بود. بخندید از آن بچه سرو سهی، بدید اندر رو فر شاهنشهی. بگفتا برستم غم آمد به سر، نهادند رستمش نام پسر. از او زال و سیندخت خرم شدند، بفرمود تا زیرکان آمدند. یکی کودکی دوختند از حریر، به بالای آن سیر ناخورده شیر. در او اندر آکنده موی سمور، به رخ برنگاریده ناهید و هور. به بازوش بر اژدهای دلیر، به چنگ اندرش داده چنگال شیر. نشاندندش آنگه بر اسپ سمند، به گرد اندرش چاکران نیز چند. چو شد کار یکسر همه ساخته، چنان چون ببایست پرداخته. هیونی تکاور برانگیختند، به فرمانبران بر درم ریختند. مران صورت رستم گرزدار، ببردند نزدیک سام سوار. یکی جشن کردند در گلستان، ز زابلستان تا به کابلستان. همه دشت پرباده و نای بود، به هر کنج 100 مجلس آرای بود. به کابل درون گشت مهراب شاد، به مژده به درویش دینار داد. به زابلستان از کران تا کران، نشسته به هر جای رامشگران. نبود کهتر از مهتران بر فرود، به هم در نشستند چون تار و پود. پس آن پیکر رستم شیرخوار، ببردند نزدیک سام سوار. فرستاده بنهاد در پیش سام، نگه کرد و خرم شد و شادکام. ابر سام یلموی بر پای خواست، مرا ماند این پرنیان گفت راست. اگر نیم از این پیکر آید تنش، سرش ابر ساید زمین دامنش. وزان پس فرستاده را پیش خواست، درم ریخت تا با سرش گشت راست. بیاراست جشنی که خورشید و ماه، نظاره شدند اندر آن جشنگاه. به شادی برآمد ز درگاه کوس، بیاراست ایوان چو چشم خروس. بفرمود آذین کران تا کران، همه شهر سگسار و مازندران. می آورد و رامشگران را بخواند، به خواهندگان بر درم برفشاند. چو 1 هفته بگذشت زان گونه کار، نویسنده بنشاند آن نامدار. پس آن نامه زال پاسخ نبشت، بیاراست چون مرغزار بهشت. نخست آفرین کرد بر کردگار، بر آن شادمان گردش روزگار. ستودن گرفت آنگهی زال را، خداوند شمشیر و کوپال را. پس آمد بدان پیکر پرنیان، که یال گران داشت فر کیان. بفرمود کاو را چنان ارجمند، بدارند کز دم نیابد گزند. نیایش همی کردم اندر نهان، شب و روز با کردگار جهان. که روزی ببیند جهان بین من، ز تخم تو پوری برآیین من. کنون شد مرا و تو را پشت راست، نباید جز از زندگانیش خواست. فرستاده آمد چو باد دمان، بر زال روشندل و شادمان. بدو گفت یک یک ز شادی سام، که چون خود برافراخت این نیک نام. پس آنگاه نامه بر زال زر، نهاد و
بدو داد پند پدر. چو بشنید زال آن سخنهای نغز که روشن روان اندر آرد به مغز، به شادیش بر شادمانی فزود، برافراخت گردن به چرخ کبود. همه گشت زانگونه بر سر جهان، برهنه شد آن رازهای نهان. به رستم همی داد 10 دایه شیر، کجا می شد آن شیر پرمایه سیر. چو از شیر آمد سوی خوردنی، شد از نان و از گوشت پروردنی. بودی 5 مرده مرو را خورش، بماندند مردم از آن پرورش. چو رستم بپیمود بالای 8، به سان یکی سرو آزاده گشت. چنان شد که رخشان ستاره بود، جهان بر ستاره نظاره بود. تو گفتی که سام یلستی به جای، به بالا و دیدار و فرهنگ و رای. هنر خود بدو بودش آموزگار، که خود بود یاریگرش روزگار. آمدن سام و دیدن رستم. چو آگاهی آمد به سامی دلیر، که شد پور دستان و کردار شیر. کسان در جهان کودکی نارسید، بدین شیر مردی و گردی ندید. بجنبید مر سام را دل ز جای، به دیدار آن کودک آمد رای. سپه را و سالار لشکر سپرد، برفت و جهان دیدگان را ببرد. چو مهرش سوی پوری دستان کشید، سپه را سوی زابلستان کشید. چو از دور سامی یلو را بدید، سپه را درویه رده برکشید. فرود آمد از اسب مهراب و زال، بزرگان که بودند بسیار سال. یکایک نهادند سر بر زمین، ابر سامیل خواندند آفرین. چو گل چهره سامیل برشکفت، چو فرزند را دید با یال و سفت. چو بر پیل بر بچه شیر دید، بخندید و شادان دلش بردمید. چنانش ابا پیل پیش آورید، نگه کرد و با تاج و تختش بدید. یکی آفرین کرد سامی دلیر، که 10 ماه حجاب را بزی شاد دیر. ببوسید رستمش تخته شگیفت، نیا را یکی نو ستایش گرفت. که ای پهلوانی جهان شاد باش، چو شاخی تو هم من تو بنیاد باش. یکی بندم پهلوان سام را، نشایم خورو خواب و آرام را. همی اسپ و زین خواهم و درع و خود، همی تیر ناوک فرستم درود. سری دشمنان را سپارم به پای، به فرمان دادار برتر خدای. به چهری تو ماند همی چهرم، مگر چون تو باشد همی زهرم. و آن پس فرود آمد از پیل مست،
سپهدار بگریفت دستش به دست. همه کاخها تخت زرین نهاد، نشستند و خوردند و بودند شاد. یکی گوشه تخت دستان نشست، دیگر سوی رستم عمود به دست. به پیش اندرون سامی کیهان کشای، فروهشته از تاج پری همای. بر رستم نیا در شگفتی بماند، بر او هر زمان نامی از دان بخواند. بدان بازو یال و آن قد و شاخ، میان چون قلم سینه و بر فراخ. بزالانگهی گفت با صد نژاد، بپرسی کسی این را ندارد به یاد. که کودک ز پهلو برون آورند، بدین نیکویی چاره چون آورند. بسی مرغ بادا هزار آفرین، که ایزد ورا ره نمودند درین. به می دست بردند و مستان شدند، ز رستم سوی یاد دستان شدند. همی خورد مهراب چندین نبید، که جز خویشتن را به گیتی ندید. همی گفت نندیشم از زال زر، نه از سام و از شاه با تاج و فر. من و رستم و اسب شبدیز و تیغ، نیارد به ما سایه گسترد میغ. کنم زنده آیین ضحاک را، به پی مشک سارا کنم خاک را. بسازم کنون من ز بهرش صلیح، همی گفت چونین ز راهی مزه. پر از خنده گشته لبی زال و سام، ز گفتار مهراب دلشاد کام. بسازید سام و برون شد به در، یکی منزلی زال شد با پدر. همی رفت بر پیل رستم دژم، و پدرود کردن نیا را به هم. چنین گفت مر زال را کای پسر، نگر تا نباشی جز از دادگر. به فرمان شاهان دل آراسته، خرد را گزین کرده برخاسته. همه ساله بسته دو دست از بدی، همه روزه جسته رهی ایزدی. چنان دان که بر کس نماند جهان، یکی بایدت آشکار و نهان. بر این پندی من باش و مگذر از این، و جز بر رهی راست مسپر زمین. که من در دلی دون گمانم همی، که آید به تنگی زمانم همی. دو فرزند را کرد پدرود و گفت، که این پندها را نباید نهفت. برآمد ز درگاه زابل درای، ز پیلان خروشیدنی کرنای. زبان چرب گوی و دل آزرم جوی، سپهبد سوی باختر کرد روی. برفتند با او دو فرزندی اوی، پر از آب رخ دل پر از پندی اوی. سه منزل برفتند و گشتند باز، کشیدان سپهبد به راهی دراز. وزان روز زالی سپهبد ز راه، سوی سیستان بود باز آن سپاه. شب و روز با رستمی شیرمرد، همی کرد شادی همی باده خورد. کشتن رستم پیل سپید را. چنان بود که یک روز با دوستان، همه باده خوردند در بوستان. چنین گفت فرزند را زال زر، که ای نامور پور خورشید فر. دلیرانت را خلعت و یاره ساز، کسانی که باشند گردن فراز.
ببخشید رستم زر و خواسته، بسی تازی از پانی آراسته. وزان پس پراکنده گشت انجمن، بسی خواسته یافته تن به تن. سپهبد به سوی شبستان خویش، بیامد بران سان که بود رسم و کیش. تهمتن همیدون سرش پرشراب، بیامد گرازان سوی جای خواب. بخفت و به خواب اندر آمد سرش، برآمد خروشیدن از درش. که پیلی سپیدی سپهبد ز بند، رها گشت و آمد به مردم گزند. چو زان گونه گفتارش آمد به گوش، دلیری و تندی در او کرد جوش. برون آمد از در به کرداری باد، به گردن برش گرز و سر پر ز داد. همی رفت تازان سوی ژنده پیل، خروشنده مانندی دریای نیل. نگه کرد کوه خروشنده دید، زمین زیر او دیگی جوشنده دید. رمان دید از او نامداران خویش، بران سان که بیند رخ گرگ میش. تهمتن یکی نعره زد همچو شیر، نترسید و آمد بر او دلیر. چو پیلی دمنده مرو را بدید، به کرداری کوه بر او دوید. برآورد خرطوم پیلی ژیان، بدان تا به رستم رساند زیان. تهمتن یکی گرز زد بر سرش، که خم گشت بالای که پیکرش. بلرزید بر خود کوه بی ستون، به زخمی بیفتاد خار و زبون. بیفتاد پیلی دمنده ز پای، تهمتن بیامد سبک باز جای. بخفت و چو خورشید از خاوران، برآمد به سان رخ دلبران. وزال آگهی شد که رستم چی کرد، ز پیلی دمنده برآورد گرد. و یک گرز بیشکست گردنش را، به خاک اندر افکند مرتنش را. سپهبد چو بشنید زینسان سخن، که چون بود کردار ز آغاز و بن. بگفتا دریغ از چنان ژنده پیل، که بودی خروشان چو دریای نیل. بسا رزمگاها که آن پیلی مست، به حمله سپه پاک بر هم شکست. اگرچه که در رزم پیروزگر، بودی به ازو رستم زال زر. بفرمود تا رستم آمد برش، ببوسید با دست یال و سرش. بدو گفت که بچه ای نره شیر، برآورده چنگال و گشته دلیر. بدین کودکی نیست همتای تو، به فر و به مردی و بالای تو. کنون پیشتر زان که آواز تو برآید، و زان بگسلد ساز تو. به خونی نریمان میان را ببند، برو تازیان تا به کوه سپند. رفتن رستم به کوه سپند. چو بشنید رستم برآراست کار، بران سان که بود در خوری کارزار. به بار نمک در نهان کرد گرز، برافراخته پهلوان یال و برز. ز خویشان تنی چند با خود ببرد، کسانی که بودند هوشیار و گرد. به بار شتر در سلیح گوان، نهان کرد آن نامور پهلوان.
لب از چاره خیش در خند خند، چونین تازیان تا به کوه سپند رسید و ز کوه دید بانش بدید، به نزدیک سالار مهتر دوید. چونین گفت کامد یکی کاروان، به پیش اندرونند بس ساروان. یکی کاروان است گفتا تمام، نمک بار دارند ای نیک نام. چو بشنید مهتر برآمد ز جای، لبش گشت خندان و شادی فزای. بفرمود تا در کشادند باز، بدان تا شود کاروان بر فراز. چو آگاه شد رستم جنگجوی، ز پستی به بالا نهادند روی. چو آمد به نزدیک دروازه تنگ، پذیره شدندش همه بیدرنگ. چو رستم به نزدیک مهتر رسید، زمین بوس کرد آفرین گسترید. شب تیره شد رستم تیز چند، برآراست با نامداران به جنگ. همه مردم دژ خبر یافتند، سوی رزم بدخواه بشتافتند. شبی تیره و تیغ رخشان شده، زمین همچو لعلی بدخشان شده. ز بس داروگیر و ز بس موج خون، تو گفتی شفق ز آسمان شد نگون. تهمتن به تیغ و به گرز و کمند، سرانی دلیران سراسر بکند. چو خورشید از پرده بالا گرفت، جهان از سرا تا ثریا گرفت. دلیران به هر گوشه بشتافتند، بکشتند مر هر کی را یافتند. تهمتن یکی خانه از خارسنگ، برآورده دید اندران جای تنگ. یکی درز آهن بر او ساخته، مهندس بر آن گونه پرداخته. پس آنگه سوی خانه بگذارد پای، بزد گرز و بفکند در را ز جای. یکی گنبدی دید افراشته، به دینار سر تا سر انباشته. فرو ماند رستم چو زان گونه دید، ز راه شگفتی لب اندر گزید. اندرز کردن منوچهر پسرش را. چو سال منوچهر شد بر دو شست، ز گیتی همه بار رفتن ببست. ستاره شناسان بر او شدند، همه ز آسمان داستانها زدند. ندیدند روزش کشیدن دراز، ز گیتی همه گشت با ایست باز. بدادند از آن روز تلخ آگهی، که تیره شود فر شاهنشهی. گه رفتن آمد به دیگر سرای، مگر پیش یزدان به آید جای. نگر تا چه باید کنون ساختن، نباید که مرگ آورد تاختن. تو ناساخته ساز رفتن کنی، تنت زیر گل در نهفتن کنی. سخن چون ز داننده بشنید شاه، بر رسم دگرگون بیاراست گاه. همه موبدان و ردان را بخواند، همه راز دل پیش ایشان براند. بفرمود تا نوذر آمد به پیش، ورا پندها داد ز اندازه بیش. که این تخت شاهی فسوس است و باد، بدو جاودان دل نباید نهاد. مرا بر 120 شد سالیان، برنج و به سختی ببستم میان.
بس شادی و کام دل راندم، بر از من درون دشمنان خواندم. به فر فریدون ببستم میان، به پندش مرا سود شد هر زیان. بجستم ز تور و ز سلم سترگ، همان کین ایرج نیای بزرگ. جهان ویژه کردم ز پتیاره ها، بس شهر کردم بس باره ها. چنانم که گویی ندیدم جهان، شمار گذشته شد اندر نهان. درختی که تلخ آورد بار و برگ، نیرزد همه زندگانیش مرگ. وزان پس که بردم بس درد و رنج، سپردم تو را تخت شاهی و گنج. چنان چون فریدون مرا داده بود، تو را دادم این تاج شاه آزمود. چنان دان که خوردی و بر تو گذشت، به خوشتر زمان باز باید گشت. نشانی که ماند همی از تو باز، برآید بر آن روزگار دراز. نباید که ماند بجز آفرین، که پاکی نژاد آورد پاک دین. نگر تا نپیچی ز دین خدای، که دین خدا آورد پاک رای. کنون نو شود در جهان داوری، چو موبت بیاید به پیغمبری. پدید آید آن کس ز خاور زمین، نگر تا نتازی بر او بکین. بدو بگرو آن دین یزدان بود، نگه کن که از سر چه پیمان بود. تو مگذار هرگز ره ایزدی، که نیکی از اوی است و هم زو بدی. وزان پس ز ترکان بیاید سپاه، نهند از بر تخت ایران کلاه. تو را کارهای دراز است پیش، گهی گرگ باید بودن گاه میش. گزند تو آید ز پور پشنگ، ز توران بود کارهای تو تنگ. بجوی ای پسر چون شود داوری، ز زال و ز سام آنگهی یاوری. وزین نو درختی که از پشت زال، برآمد کنون برکشد شاخ و یال. از او شهر توران بود بی هنر، به کین تو آید همان کینور. بگفت و فرود آمد آبش بروی، همی زار بگریست نوذر بروی. ابی آن که بود هیچ بیماریه، نه از دردها هیچ آزاریه. دو چشم کیانی به هم برنهاد، بپژمرد و برزد یکی سرد باد. شد آن نامور پرهنر شهریار، به گیتی سخن ماند از او یادگار. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.